به نام خداوند جان و خرد و با درود به شما هم میهنان نازنینم در هر کجای جهان که هستید. برنامه امروز رو پیشکش میکنم به روان زندیات رضا فاضلی. رضا فاضلی بنده یک دهه میشناختم و قبل از آنم چیزی از ایشان نمیدانم، ولی در این یک دهه تمام عمرش رو صرف این کرد که جوانان ایرانی رو هدایت کنه و اون خرافات رو از ذهنیتشون بیاره بیرون و شاگردان بسیار خوبی تربیت کرد. یکی از چیزهایی که من از ایران شنیدم، برای پخش دیویدی های رضا فاضلی دیویدی رو تکثیر میکردن، بعد دونه دونه مینداختن تو تاکسی ها و عرض کنم به حضورتون که میرفتن. من امیدوارم که بعضی از این برنامه های تلویزیون های که با اون طرف خط ارتباطی ندارن، که تعدادشون هم خیلی کم هست، برنامه روزانه رضا فاضلی رو اون نیم ساعت در روز رو بگذارند. اینقدر شما برنامه زیادی دارید که وقت هست برای این کارا. از کنم حضورتون البته هر روز بگذارید، نه به خاطر اینکه رضا فاضلی روح شاد، اون روح شاد هست، فقط برای این که بچه های ایرانی و مردم ایران باز هم با چهره زشت آخوندیس آشنا بشن. از کنم که سال روز حضرت یا عشو سردوش رو پشت سر گذاشتیم. عرض کنم بودورم بارکتون که ما بسیار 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 باید شادمانی کنیم که هر روز به تعداد ایرانیانی که یا ایرانی هایی که بیدار می شوند و زرتشت رو می شناسند، نه به عنوان یک پیغمبر، کسی که دین آورده از خیر، به عنوان یک فیلسوف بزرگ ایرانی که فلسفه انسانی رو به جهان عرضه کرده است. من میشنوم بعضی وقتا، نه بعضی وقتا، اکثرا میگن به اهورمزدای ایران خیر. اون خدایی که در همه عالم میگن، ما میگیم خدا، گاد، دیو، دیوس، اون همون اهورمزداست که اهورمزدای تمام جهان است. از کنم به حضورتون که بنده زیاد شنیدم که میگوین دین رو ما، ببخشید، خدا رو ما خلق کردیم. خیر قربان، خدا رو حضرت زرتشت یا عشو زرتشت کشف کرد. برگردید به تاریخ، اولین شخصیتی، فیلسوفی که خدای یگانه رو شناخت و با او رابطه مستقیم برقرار کرد زرتشت بود. من بزرگتون که عرفان و رابطه مستقیم با خداوند یا اهورامزدا، نه الله، سو تفاهم نشود، اینها با زرتشت آغاز شده است و اینها اونقدر مهم بوده است که در اون نظریه شهود افلاطون هم به روزی اگر زنده موندم که حتما خواهم ماند، عرض کنم که متأثر است از آراء زرتشت. یعنی باید عرض کنم که بدون زرتشت به نظر بنده، حالا بعدن میگم بله این زیاد تون میره و رادیکال است، و عرض کنم به حضورتون که حالا که فعلا زیر رادیکال موندم، عرض کنم به حضورتون که بنده با تحقیق عرض کردم که عرفان، یا عبدال عرفان یعنی کی شدن عامل شناسایی که انسان است با موضوع شناسایی که خداوند است. عرض کنم به حضورتون که این با زرتشت آغاز شده است. عرض کنم به حضورتون که آخوند کوچولوی به نام هدایتی در تلویزیون سلام روز اول نوروز غلط زیادی کرد و گفت نوروز ما روز ظهور امام زمان است. عرض کنم به حضورتون که من یادم در 15 سال پیش هنوز تلویزیون سلام جدا و مستقل نشده بود، همین جانور
گفت که در ایام عاشورا کود، در ایام عاشورا، نه ببخشید چون کود میکنم، مورچه ها در ایام عاشورا آب نمیخورن، قربان لب تشنه شون برن. از کنم که یک چیزی رو که قبلا که وارد مطلب بشم، یک نوع رزالتی رو جمهوری اسلام یعنی وزارت اطلاعاتش در این چند سال اخیر انجام داده است، و اون در این 30 سال یا لااقل 25 سالش، اون از که عواملی دارد که اینا میان روی تلفن با شما صحبت میکنن، صحبت های طولانی طولانی و دوباره و دوباره و دوباره، بعد اون وقت از اینا صدای شما نوار رو تیکه تیکه میکنن، آنچه که میخواهند میسازند و به هر که میخواهند ارائه میکنن. در نوشته ها هم همینطور، همینان هم مراقب باشین، تلفن های طولانی و مکرر به یه نفر نکنید و اجازه هم ندید که افرادی که زیاد یعنی اصلا هیچ کس، حرفم برمیگردونم، چون اونایی که ما میگیم خیلی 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 دوستن، یه دفعه میبینیم که زیاد هم دوست نیستن. عرض کنم از 100,000 دوست یکی محرم افتاد، آن هم به وقت تجربه نامحرم افتاد. از 100,000 دوست یکی محرم افتاد، آن هم به وقت تجربه نامحرم افتاد. بر روی مقداری خودتون رو حفظ کنید. همیهنانم خانواده هایی به هم خوردن، نمیدونم به اف بی آی فرستادن، این اون مشکلات زیادیست. بر روی بنده برنامه امروز رو اختصاص میدم با آغاز یا بگویم ظهور اولین پروتستان یا پروتست در دین. ما بر مبنای اون چرا که در کتاب ها نوشتن و میدونیم که لوتر آغازگر پروتست بر علیه این بازی های دینی بود در اروپا، ولی هیچ وقت ما توجه نکردیم به صوفیه که در چیزی حدود 1,000 سال بیشتر قبل از لوتر یک نوع پروتستی رو آغاز کردن بر علیه دین اسلام، و بعدش البته به ظاهر گفتن بر علیه همه ادیان، یک پروتستی رو آغاز کردن. و این صوفی هایی که شما میشنوید که از نوابغ جامعه ایرانی هستند، از نوابغ یک فلسفه تازه ای رو در یعنی قرن سوم هجری میشود، ما باید از این هجری و شمسی هم بیایم بیرون، یادتونم بودورتون که بعد در قرن سوم هجری یک فلسفه تازه ای رو به دنیا ارائه کردن. حالا یه بدبختی که ما داریم، یکی از کتاب عرفان می نویسه یا آیه قرآن هم می زن اون گوشش. عرض کنم که عرفان هیچ ربطی به، عرض کنم به حضورتون که مطلقاً با هیچ دینی ندارد. اصلا عرفان کارش این است که این واسطه ها رو برداره، دلاله و حضرت آیت الله و ربا و نمیدونم کشیش و این اونو برداره و بگذاره که مردم مستقیم با خدا خداوند ارتباط پیدا کنند. عرض کنم به حضورتون که در هر حال صوفی ها، برای اولین بار شنیدید، بنده به اصطلاح معتقدم که صوفی ها پروتستان هایی هستند در دنیای اسلام. اصلا اونا پروتست آغاز کردن، اونها آغاز کردن. عرض کنم به حضورتون که اصولا همینانم ظلم و بیدادگری در حقوق در دین، معمولا دینداران که در حکومت هم هستند که بسیار ظالمند، باعث می شود که مردم طغیان کنند. حالا اگر مردم طغیان نکنند، در هر حال یک شخصیتی برای نجات اون مردم اقدام خواهد.
لوتر اون کشیش و فیلسوف فرانسوی قرن 16 گفت که مسیحیت و ببخشید سیاست و دولت و سیاست یا بعد گفت ببخشید مسیحیت و سیاست اینها در مالکیت چرچ نیستن و اعلام کرد که خدا آزادی کامل داده است به مردم. وقتی که آدم ها متولد شدن کسی رو ننوشتن که تو اسیری و دین داری هم رابطه بین انسان و خداست، هر گونه ای که انسان میخواهد با خدا رابطه برقرار کنه. عرض کنم بزرگتون که بنابراین لوتر به هدفش رسید که کاهش بده جنبه الهی عرض کنم حکومت رو و یکی بودن، یعنی الهی که باشه حکومت و دین با همن. یه تعدادی از دوستانم میگن که به اصطلاح حکومت ببخشید دین از سیاست جداست. نه، دین همیشه در سیاست نفوذ داره، نه اون که در اختیارش باشه. ملاحظه بفرمایید که اون چه که البته نتیجه کار لوتر این بود که مسیحیایی که همه کاتولیک بودن همه اسیر بودن، اینها بر بینشون چندین و چند عرض کنم به حضورتون که فرقه و اینطور چیزا به وجود آمد. عرض کنم به حضورتون که ببینید دین از سیاست، دین رو از سیاست لوتر در قرن 16 کم و بیش 5 قرن پیش دین رو از سیاست جدا کرد و اروپا با اون نجات از چنگال کلیسا سرعت ترقیاتش بسیار زیاد شد. برای ما ایرانی ها، ما نکردیم ها، حتی ما مسئولیم، ولی بزرگان خونخوار مسلط یا بگم قدرت های خونخوار مسلط از 30 پیش چیزی که اروپا عرض کنم 5 قرن پیش از شرش راحت شد، اون چیزی رو که در اول قانون اساسی امریکا نوشته جدایی دین از سیاست یا بعد ریلیجن بعد از سیاست، همین ها اومدن این رو گذاشتن روی دامن ما مردم که یک الدنگی می نشیند به نام خدا. و یه چیزی من خوندم هفته پیش خیلی شرم‌آوره، گفتن ایشان که مقام معظم رهبری، ایشان که نماینده خدا هستند میتوانند مانند خدا عمل کنند، باید پیدا کنم. و البته یک فیلسوف دیگری عرض کنم بزرگتون به نام جان کالوین در همون قرن 16 کنم به حضورتون که یه قدم برداشت، نه مثل لوتر یک قدم برداشت، گفت طلب آمرزش و بخشش گناهان در اختیار کلیسا نیست، مردم خودشون میتونن از خداوند طلب بخشش بکنن. ببینید قربون، کلیسا در اون زمان الان هم ادامه داره یک نیرنگی زد. الان من میبینم تا هم ایرانی هم میگن که بله شما گناهکارین و اون خون حضرت عیسی مسیح رو انداختن گردن همه مردم دنیا که شما گناهکارید، عیسی برای شما جان داد. حالا شماره همینجا قرن 31 پیشرفته ترین کشور جهان شماره 1-800 دارن که کردیت کارت رو بدید و بعد برایتان
دعا بکنن. بسیار عرض کنم به حضورتون که در قرن سوم من شمسی که بر قرن سوم بعد از حمله عرب، یک نهضتی در ایران به وجود آمد به وسیله پیران ما، بزرگان ما، به نام عرض کنم که این بر گروهی که اون مردمی که اونا رو صوفی نامیدن و اون نهضت به اصطلاح صوفیزم. چرا قرن سوم؟ ملاحظه فرمایید در دو قرن اول حمله عرب، بنده هنوز اون کتاب رو ندیدم، زندیات رضا فاضلی داشت برای من می آورد، روزی که قرار بود بیاره سه روز بعد قبلش به خدا پیوست. عرض کنم به حضورتون که در این دو قرن بدون به اصطلاح اغراق از خون ایرانی ها، عرب ها آسیاب میچرخاندند و گندم آرد میکردند و نان میخوردند. این یک نابغه، اینا بدون تردید نابغه بودند. به نام صوفی یا صوفیه اینها ظهور کردند. حالا چرا میگن صوفیه؟ صوف با صاد به معنای عرض کنم به حضورتون که پشم است و صوف با سین به معنای حکیم. کنم به حضورتون که اینها لباس پشمی می پوشیدن و البته اینم بخشی از ریاضت بود که بنده باش موافق نیستم. به جهان خرم از آنم که جهان خرم از اوست، عاشقم بر همه عالم که همه عالم از اوست. ولی به هر تقدیم اون یکی از راه‌های بوده که سالکان انتخاب کرده بودن که به خدا برسن. بر روی عرض کنم که اینها یک فلسفه تازه ای رو به وجود آوردن که بنده حالا اینها رو برای عزیزانم شرح میدهم. عرض کنم حضورتون که بازم عرض میکنم تصوف اون چرا که الان اینجا من درز میکنم برای چه کردن صوفی ها 11 قرن پیشه، نه پریروز، 12 قرن پیش یا 11 قرن پیش. حالا یعنی اون چی که اونها 11 قرن پیش گفتن، غیر از استثنایی به نام کوروش که برگردیم به قبل از اونها، مثلا چیزایی در جهان مطرح نبوده. عرض کنم یکی از کارهایی که اونها کردن، اولین چیز، دین و مذهب رو حاجب و یا پردهی بین انسان و خدا دانستن. اینها به طور کلی اصلا گفت دین و مذهب لازم نیست، اگر میخواییم برسیم به خدا به فرمایش مولانا تا تو در عرض کنم فکر کفر و دین باشی، دور زن یار نازنین باشی. از این بزرگتون که البته این واژه تصوف در یک جایی در سرزمین عرب در هر حال به وسیله پارسیان وارد زبان عرب شد. عرض کنم که آره، این صوفی ها به علت بیدادگری های دو قرن اول اعراب نسبت به ایرانیان، اون جنایات وحشتناک 2 سال تاریک، اینها اولین پروتست رو برای اسلام کردند. منده اون رو عملشون رو پروتست میگویم و اونها رو هم پروتستان در دنیای اسلام. عرض کنم به حضورتون که اینو توجه بفرمایید نازنینانم که امروزه در دنیا اگر این
پروتستان توسعه پیدا می‌کرد اون جمعیت. امروز ایران وضع دیگری داشت و جهان وضع دیگری داشت، چون صوفیه برای رفاه و آسایش جهان فکر کرد. امروز وضع دیگری داشت، جهان وضع دیگری داشت و ایران وضع. ببینید قربون، به نظرم امروز شاید از این صوفی ها یا این پروتستان های عالم اسلام شاید 8-9 میلیون در جهان هست، ولی اگر ما بخواهیم که ایران رو نجات بدهیم، نه ایران از شر این جمهوری اسلامی، این همش کسافتا میره، ایران رو از اون سرطان اسلام که تمام تار و پود ما رو گرفته در 24 ساعت 1400 سال مردم ما رو میکشه و غارت میکنه. حالا اینکه غارت که میگم، روزه فرمایید امامزاده سهم امام پول توی زری بره به کربلا، بره به مکه و و و از این حرف. صوفی های ایرانی اعتراض خودشون رو، البته در کل که با دین و مذهب مخالف بوده، ببخشید بر مخالف بوده، ولی با دین اسلام به طور کلی به دو صورت اینها یا از دو طریق پروتست کردن، مقاومت کردن و عمل برخلاف اونی که دینداران میگفتن انجام دادن. یکی نفی دین اسلام، یکی هم رد نظرات فقها در زمینه حلال و حرام، در زمینه این که از نان خانشون ببرن و از گلوی بچهشون و سفره خانواده وقف امام رضا و اونم فلان طوله و اون و اون بکنن، اینها مقاومت کردن، تعداد زیادی کشته شدن. به این که شما میبینید بزرگانی مثل فارابی، مثل ابوعلی سینا و و و اگر اینها مقابله نکردن و خودشون اومدن تو خط اسلام و اسلامی که چیزی نداشت که فلسفه داشته باشه، اون فلسفه ایرانی رو داخل کردن به ظرف اسلام، اونها از ترس کشته شدن بود. شما مجرد فرمود مولانا رو نگاه کنید، حافظ نه، مولانا و حتی فردوسی، اینها از برای کشته نشدن به دست سرباران اسلام چیزهایی رو گفتن که بهشون اعتقاد نداشتن. اکنون بزرگتون که بنابراین یک بار دیگه عرض میکنم، اصولا همه ادیان رو مانع رابطه انسان با خدا می دانستن، بالاخص قرآن و پیغمبر و به فرمایش مولانا. اونا هم گفتن بذارید مردم خودشون مستقیم با خدا ارتباط پیدا کنن، نه پیغمبر می خواهیم نه حضرت آقا می خواهیم که انواع و اقسامش و استعمار تو سفره ما گذاشته است، هیچی از اونا نمی خواهیم. مولانا فرموده است من نخواهم لطف حق با واسطه که هلاک خلق شد این رابطه. تعدادی از این بزرگان چون نمیخواستن با صراحت با قرآن مقابله کنن، و چه فایده داشت؟ میکردن و کشته میشدن، چه فایده داشت؟ لااقل ماندن و یه مقدار زیادی ما رو بیدار کرد. دوزی ابو سعید در برفای ایرانی، تاریخش یادم نیست، داشت درس میداد، این پیران جلسات درس داشتن، عرض کنم نه از این مناظره نداشتن. بعد تو که داشت درس میداد، یک دانشمندی رفت در گوشش گفتش که
پیر یا استاد یا هرچی، اینهایی رو که میفرمایید در هفت سبع قرآن نیست. قرآن رو به هفت قسمت کردن، هر قسمتی اسم گذاشتن یک سبع. ابو سعید فرمود که اینها در سبع هشتم است. دانشمند پرسید استاد سبع هشتم کجاست؟ ابو سعید فرمود که نزد خداوند است. و بعد با تندی و با صدای بلند گفت که خیال میکنید که کلام خدا محدود است؟ این نظر بنده است، جایی ننوشت. یعنی یکی از چیزهایی که به این مردم تلقین کرده بودن، هنوز این تعداد نادان و ابله اینطور فکر میکنه، حتی پزشک، که قرآن همه چیز است. وقتی که با یه بابای پزشکی واقعا با جای تأسف میاد میگوید که تمام این کامپیوتر و الکترونیک و همه اینها در قرآن هست، بسیار بگین از ذهنیت مردم بیارن بیرون و به طور مستقیم هم مقابله نکنن که کشته بشن، اینطور عمل کردن که خیر قرآن همه عرض کنم بدون کلام خدا نیست. حالا ملاحظه بفرمایید که این رو من عرض کنم، یادم رفت خدمتون که لوتر در اون به اصطلاح لوتریزم یا آراء خودش هیچ وقت اون مسیحیت رو، دین رو مطلقا نفی نکرد. اون چی که دین بهش تجاوز کرده بود اونها رو از دینداران گرفت. اما پروتستان های ایرانی یعنی صوفیه خود بنیان اون دین رو بهش قبول ندارن، که من آرزو میکنم یک روزی ما بتوانیم برگردیم. حالا این رو که عرض کردم بر کلیت صوفی ها در با خدا و قرآن در هر حال گرفتاری داشتن و قبول نداشتن، بعد رو کردن مقابله با فقها. فقها عبارت از یک مجد آدم های بی سواد مفخوری هستن که چیزی نمیدانن و فکر میکنن که همه چیز میدانن. من یه مثالی خدمتتون عرض کنم، من خدا کنه که وقت برسه اینا رو تمام کنم، که چطور یه نفر فقیه میشه در حوزه علمیه قم. عرض کنم که مؤسسش اولیاعظمت ملک انگلیس هستند. آدم جوانها رو میبرن نوجوانی، اینها محروم از محبت پدر مادر، سیالان عاطفی و و و اون چیزی که در خارج هست، غذا، وسیله و یه جای تنگ و تاریک هفش دارم میزن به جان هم، در هر حال مشکلاتی هم پیدا میشود. این رو آماد یعنی چی میذارن؟ حالا اقلن مدقوی عوض شده، روانشناسی بخونه، جامعه شناسی بخونه، نه همون اصول کافی نیست. فقها ها اینان و از خودشون هم گوشتن علما. من یعنی در تبریز یک آقای افسر وظیفه بودن، مهندس بودن و با یه آخوندی صحبت کردن، بنده هم بودم البته، گفتش که اینکه شما خودتون میگین علما، پس این دانشمندان فیزیک و اونم فلان اینا چی هن؟ گفت همطوری که خودتان فرمودید اونا چیزی نمیدانن، آنها دانشمندان هستن، ما علما هست. این رو گوش چپ شنیده راست هم شنیده. اختلافات اصلی این بودش که فقها ها می گفتن موسیقی و رقص و پایکوبی و شراب حرام است. البته برای خودشون حرام نیست، یادتون باش که نه حرام است آنچه داشت حرام، نه حلال است آنچه داشت حلال. عطار فرموده است در شریعت بود هر آن چه حلال
در طریقت به سان مردار است. اهل طریقت اونایی که میخوان به طور مستقیم برسن در سیر و سلوک به خداوند. در مورد موسیقی رو هم در حال در مورد موسیقی فیثاغورس گفته از موسیقی خیلی طولانی است، اینا من تیکه‌ای برداشتم. موسیقی نشانه از نظام هماهنگ جهانی است. افلاطون موسیقی را کفیل عدل و داد می‌دانست و می‌گفت موسیقی مجموعه هماهنگ است که در سوق دادن انسان به زندگانی آرام کمک می‌کند و در حیات اجتماعی و سیاسی تأثیر مثبت دارد. بعد ارسطو در تأثیر طبی موسیقی و روان رو مورد بررسی قرار داده و معتقد شد که، یعنی کشف کرد که موسیقی برای معالجه بیماری های روانی بسیار مؤثر است. عرض کنم حافظ فرموده است در کنج دماغم مطلب جای نصیحت، کین گوشه پر از زمزمه چنگ و رباب است. از کنم به حضورتون که حالا برگردیم به رقص و پاکوبی. اصولا صوفیان رقص و پایکوبی جزء وجودشونه، جزء زندگیشونه. در این رقص و پایکوبی ها که هست از خود بی خود میشن، فریاد میکشن، گریه میکنن، همدیگر رو بغل میکنن، دست پای همدیگر رو میبوسن و اونایی هم که در هر حال در سیر و سلوک نزدیکن، شاید مولانا به نظر بنده، در همون حالت میرسن به معشوق و بعدش هم برمیگردن. سما در لغت به معنای شنیدن و سرودن است، ولی در صوفیان یعنی وجد و سرور و این چیزا با پایکوبی همراه با موسیقی، حالا فردی یا جمعی. ببینید صوفیا چی کار کردن. آن چیزی که در قرآن، اون در قرآن نوشته شده است که عرض کنم شادی حرام است و یک جرثومه ای هم به نام این کتاب شد یادم نیست اسمش چی، ولی بخونین ببینین چه کثافت های بودن. علی شریعت حتی نوشته، آره کد نمی کنم، شادی ازدواج هم به اصطلاح یک چیز بدی است و بعد از شادی ازدواج باید خودشونو بشورن. نه منظورم عمل جنسی، نه خود شادی کردن. بله عرض کنم بزرگتون که صوفی ها زدن تو دهن قرآن و تو دهن فقها، گفتن نقربون ما عرض کنم بزرگتون که شادی میکنیم، شما مر غلطی میخواید بکنید. اینو بنده گفتم. البته صوفی ها و میگسار ها بسیار عرض کنم بزرگتون که آزار دیدن، سالشون رو شکستن، شیشه میشون رو شکستن و اینطور چیزا. در هر حال هم کاری که در جمهوری اسلامی هست، دوره موسوی که وحشتناک بود. حافظ فرموده از خدا را محتسب ما را به فریاد می و نی بخش. محتسب اون یه چیزی که مثلا نماینده این چیزای به اصطلاح حاکم شرع که مراقبت میکنه که اعمال مذهبی درست انجام شود و غیر مذهبی انجام نشود. خدا را محتسب ما را به فریاد می و نی بخش، کساد شرع از این افسانه بی قانون نمی گردد. البته اینکه اینجا ساز گفتی یعنی دستگاهش، یعنی اون سازمان و تشکیلاتش. اصلا این سمایی که در هر حال بسیار یعنی جزء زندگی صوفی هاست،
ببینید یک خطی از صوفیگری خط باریکی ادامه پیدا کرد که بهش میگفتن به اصطلاح درویشی. درویشی البته معانی زیاد داره، من نمیخوام واردش بشم، ولی درویش ها یک نوعی تلاش کردند که خرافات رو کم کنن، نمیتونن عمل نکنن. مثلا در جلساتشون قبل از این فاجعه 57 موسیقی بود، عرض کنم بزرگتون که حافظ میخواندن. ولی امروز بیچاره ها مجبورن، ام کلثوم هم که وقتی که عرض کنم افتاده تو چاه مسترا براش عذاب بگیرن. اینها تمام مناسک مذهب شیعه رو به جا آوردن. در این دوره به خصوص 100%، نه اون که من نمیگم میخواستن، ولی نه احمدی نژاد، یک عرض کنم که دلغک مریجکیز ابتدا به دستون پشت پرده. یا شما ملاحظه کنید مردمی که رفتن دارن با خدا صحبت میکنن، نه با کسی کاری دارن، نه شعار دادن، در یک شب حالا حمله کردن، نمیدونم مجروح کردن، زندانی کردن، کشتن یا نه نمیدونم، در یک شب یک بنای 50 میلیون دلاری رو با خاک یکسان کردن. فردا صبحش پارکینگ بود آماده. نه فکر کنید که اینها به خاطر دین بود، نه، به خاطر اینکه این درویش ها خودشون هم چند میلیونن، این نظام اسلامی از این اتحاد میترسه. از کنم بزرگتون که سما نیاز به سه چیز دارد: زمان مناسب، وقت دعوا و نماز و نمیدونم غذا خوردن و آشرشته و شوره زرد پختن موقعش نیست. مکانش جایی باشه که در اون مریدان باشن. وقتی میگن مریدان راستین، حالا این مرید و اینا رو هم یه خود باید بیشتر طول کرد که وقتش. بعد جایی که یاران نیا ببخشید ریاکار و منافق نباشند. در سما بایستی همه یک دست، همه پاک، همه رفیق و این طور چیزها. مولانا فرموده است سما آرام جان زندگانی است، کسی داند که او را جان جان است. ببخشید بر بگردم. سما آرام جان زندگان است، کسی داند که او را جان جان است. سما آنجا بکن کانجا عروسی است، نه در ماتم که آن جای فغان است. کسی کو جوهر خود را ندیده است، کسی کان ماه از چشمش نهان است. خداوند چنین کس را سماع و دف چه باید، سماع از بحر وصل دلستان است. عرض کنم که از ممنوعیت های دیگری که فقها، من یه چیزی رو اونجا یادم رفت بگم در مورد موسیقی، در قرآن چیزی نیست، برای اونایی که به اصطلاح قرآن براشون قانون اساسیه میگم، بنام شیطان نامه اصلا بزرگتون چیزی نیست. حالا اینا چطور آوردن فقها؟ اصلا بزرگتون که یکی دیگه ممنوعیت ها شراب است. صوفی ها شراب رو حلال می دانند و توصیه می کنند که بنوشید، ولی به اندازه بنوشید. صوفی ار باده به اندازه خورد نوشش باد، ورنه اندیشه این کار فراموشش باد. چیزی دیگه هم میگوید: عجب می داشتم دیشب ز حافظ جام و پیمانه، ولی من اش نمی کردم که صوفی وار می آمد. من از حافظ انتظار نداشتم که مثلا بود توی شراب و اینا دستش باشه، ولی من اشم نکردم،
برای که صوفی وار می آمد یعنی این که به اندازه نوشیده بود. این مقابله صوفی های ما، این پروتستان های ایرانی در دنیای اسلام، عرض کنم به حضورتون که این کارهایی که کردن و این مقابله ها و جان دادن، جانهای بیشمار، سرای بیشماری از صوفی ها بریده شد. عرض کنم به حضورتون که اینها می گفتن بشر طبیعتا آزاد است، خداوند بشر رو آزاد آفریده است. و یک جایی هم بنده گفتم که از این آقایا بودن گفتم والله من وقتی به دنیا اومدم یه کارت اسارت نچسبونده بودم رو سینم، پس من آزادم. بنابراین با این رد قرآن و پیغمبر و یا همه ادیان و اینها، نفی حلال و حرام، من عرض کنم به حضورتون که مردم رو آزاد کردن. اون چیزی که در ایران اتفاق افتاده است بسیار بسیار اهمیت دارد و به این اهمیت توجه نشده. شاعران که بعضی هاشون عارفان هم هستن، در لابلای شعرها اون پروتست رو بیان کردن، نشان دادن. من نمیخواستم اینها رو همه رو در بیارم، خودش دو هفته کار داره که میگه کجا این شاعرها بر علیه دین، بر علیه قرآن، عرض کنم به حضورتون که مثلا چیز کردن، ادامه داشته است و هنوز هم ادامه داره. یعنی پروتستان دنیای اسلام که صوفی ها هستند، اون نفوذشون در عرض کنم شعرهای ما و سالکان ما وجود داره. ملازم فرمایید که این پروتستانیزم لوتر یا لوتریزم بسیار موفق بود، اصلا تغییر داد، عرض کنم که دنیای مسیحیت در قوانین، در حکومت، در اقتصاد، در آموزش پرورش، روابط اجتماعی، روابط خانوادگی و و و و همه اینها تاثیر مثبت بود، بسیار بسیار موفق. چرا موفق بود؟ برای اینکه در یک جامعه متمدن، اگر لوتر در کشور مثلا اروپا هم اسلام شده بود، لوتر موفق میشد. اما چرا ما موفق نشدیم؟ یعنی صوفی های ما، پروتستان های ما موفق نشدن؟ به این دلیل که در یک ایران اسلام زده، عرب زده، چه اصلا نفس نکشیده سر آدم می بریدن رو که نفسم بکشد. از کنم فرشتان من در چه مرحله ایم برمون؟ 8 دقیقه دیگه وقت دارم، بسیار خدا به شما 80 دقیقه وقت بریم. از کنم بزرگتون که آرا اساس تعالیم و طرز تفکر و عمل صوفی ها، اولا تأکید دارن بر کشتن نفس. البته این یه مقداری در کلام درست نیست، می شود گفت مهار کردن نفس. برای اینکه اگه اصلا نفس چی هست، این تعریف بنده است، اون عمل هم عملیات هماهنگ مجموعه غرایز که باعث حیات انسان می شود. بنابراین نمیشه کشتش، که البته وقت نیست که البته سه به اصطلاح نظر هست در مورد نفس، نفس لوامه، نفس اماره، لوامه و مطمئنه، که از این می گذاریم. حالا این کشتن نفس یعنی چه؟
یعنی اونجایی که نفس خونخوار. توماس هابز گفته است که بشر موجود سبعی خونخواری است، قاتلی است، که البته منظورش این بود که در هر حال بالقوه اینم هست. اینی که برای ادامه حیات نفس لازمه ولی نمیشه کشتش، منظورشون این بود است که بایستی این رو مهار کرد برای این که مثلا پولی بیشتر در بیاره، بره دراگ بفروشه و اینطور چیزا، در هر حال نکند این کارو. معتقد بودن که یک سوسیالیست، یعنی یک سوسیالیسمی که این رو نه این رو بنده اضافه کردن ببخشید، اونها میگفتن امساک و قناعت اگر بکنیم، کم مصرف کنیم، باعث میشود که اون چی که ما مصرف نمی کنیم برود به اصطلاح نزد نیازمندان که مصرف کنند، و وقتی که نیازمندان مصرف می کنند این فواصل طبقاتی که باعث جنگ و خونریزی و اینا میشه، اینها اگر نگیم که از بین می رود ولی کاهش خواهد یافت. شریک بودن یاران مسلکی در مالکیت اموال دنیوی به صورت مشاع. وقتی میگیم مشاع یعنی فرض فرمود که یک خونه هست، ما عرض کردم 10 نفر اونجا مالک این هستیم و نمیگیم این ذرهش مال من، اون ذرهش مثلا سرزمین نازنین ایران مشاعن متعلق است به کردها، به آذریها، به خوزستانیها و به تمام آحاد ملت ایران. اونهایی که میخوان جدا بکنن اینها رو از همدیگه، از مادر وطن، از مادرشون، به اینها نمیگن که سرمایه های اون ملت قسمتیش به تو تعلق داره. که البته من معتقدم یک روزی کردها، همه کردها بایستی بیاین زیر چتر ایران، آذربایجان بیاید، تاجیکستان بیاید، در هر حال چیزهایی در نظر هست تا ببینیم که خداوند چه میخواد. از کنم حضورتون که این که میگوین به اصطلاح انبال یاران مسلکی متعلق به همه هست، این رو از آراء افلاطون گرفتن. به همه ادیان و مذاهب احترام میگذارن، این رو از آیین‌های خسروانی گرفتن که کوروش فرموده است بگذارید هر کس به آیین خیش باشد، که البته زنان را گرامی بدارید. یه خانم باهایی توی این مناظره میگفت، بله این چیز رو همچین حرف میزد که ایران با حضرت آقا شروع شده و همه چیز حضرت آقا، بله حضرت آقا در مورد زنان تساوی زن و مرد فرمودن، بله زن مرد مثل دو بال هستند و از این حرفا. خانم من تاریخ رو نخوندیم؟ کشوری، ملتی، مملکتی که در اون پادشاه زن بوده است، کشوری که در اون فرمانده نیروی دریایی قدرتمند زن بوده است، این کشور از حضرت آقا شروع نشد. مداری با انصاف حرف بزنید. یه چیزی که ایشان گفتن که من لرزیدم، مثلا تعجب میکنم، از این مصاحبه کننده پرسید خب شما ایران رو دوست دارید؟ خانم سرش تکون داد که بله. خب توجه کنید، برای اینکه حضرت آقا اونجا به دنیا آمدن، به خدا شرم آوره، زرتشت اونجا به دنیا نیامده، کوروش اونجا به دنیا نیامده، اون هاوخشتر یا هاوخشترا نمیدونم بنیانگذار شاهنشاهی اونجا به دنیا نیامده، داریوش بزرگ اونجا به دنیا نیامده،
فردوسی و حافظ و مولانا اینا اونجا به دنیا نیومدن. یه چیزی خانم باهایی توجه بکن، من چون دین ندارم ضدیت آیین با هیچ کس ندارم، اینا برای من همش حرف، ولی یه چیزی بهت بگم، چون من میگم اتقد درون ناسیونالیستی بنده است و اون این است که برای حفظ این آب و خاک، اون فرهنگ که یک بابای اونجا به دنیا بیاد اسم بذارین، در هر حال انگلیسی ایشان گویا خوب ده، بگذارن عرض کنم به حضورتون که حضرت آقا که شما برسی امروز که در امریکا بیای اینم دکتر بشی و فلان این حرفا، اون مملکت باید میمانده که شما این به اینجا میرسیدید. هزاران هزار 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 هزارها جان دادن، خونشون رو ریخته شده از اون زمین تا مملکت به اینجا رسیده. درست حرف بزنید. چرا ایران رو تنجون حضرت آقا اونجا به دنیا آمدن؟ ای بابا برگردید روی تلویزیون و از کوروش و از زرتشت از بزرگان از داریوش بزرگ از اینها عذرخواهی کنید. اصلا بزرگتون که بعد اینجا راجع به زنان من چون اینو دیدم یادم افتاد، بگذارید هر کس با این کوروش قربان از منشور پارسوماش از کوش هخامنش سند کوروش فرموده است، نه حضرت آقا، زنان را گرامی بدارید. حالا پروتستان را دریابید و و و و آدمی تنها در مقام خیش به مصلحت به منزلت خواهد رسید، که صوفیه هم صوفیه چیزای زیادی از تعالیم زیادی از آموزه‌های زرتشت گرفتن. از کنم حضور مبارکتون که این چه گفتند شریک بودن یاران مسلکی در مالکیت اموال، ببینید این نظام اشتراکی نیست، نگفتن همه مردم، یاران مسلکی درویشا ببخشید صوفی ها امروز نامشان رو گذاشتن درویش. احترام به همه ادیان، بله قربان، بگذارید هر کس با آیین خیش باشد. کوروش از کنم بزرگتون که یک روزی حلاج عبور میکرد از یه جایی بازداری جایی، یک یهودی و یک ایرانی با هم دعواشون شده بود، این در کتاب قرآن من نساختم، عرض کنم که در اون دعوا اون مسلمان یک اصطلاح نسبت بدی داد اون یهودی، در کتاب هست، بندم نمیخوام اونجا تکرار کنم. حلاج روش برگردان داره رفت، یعنی تو دیگه با من کاری نداری. اون مرید یا شاگرد، به نظرم مرید این درویش ها در روز کمبرم باید شاگرد بود، حالا هرچی، میدو دنبالش و معذرت میخواد و این رو نمیدونم در کتاب بود یا نه که حلاج میگه بر معذرت بخواد از اون یهودی، و بعد یه چیزی میگه که لوتر هم همونو گفته، عرض کنم بزرگ گفته است که دین نزد خداست، اینن بله اینن تقریبا لوتر هم همینو گفته، این که یکی یهودیست یکی مسیحیست یکی، اینها در هر حال نوعی بهشون اینطور داده شده، ولی در مجموع وقتی میریم به نزد خداوند اینها یکیست و دیگه هم از این عرض کنم به حضورتون که کارها نکن. عرض کنم که اینها به زر و مال و اینطور چیزا بی اعتنا بودن، بی اعتنایی بی اعتنا، اینها مثل گاندی زندگی کردن. گاندی یک صوفی تمام عیار بوده است. من عرض کنم که فرشید خان برگه مرخصی رو امضا کردن، بنده میره و چند دقیقه رو برمیگردم. شاد و خرم باشید.
با درود باره به شما هم میهنان عزیز و نازنین، در ابتدا میخوام به از جناب فرهنگ حمید و سرکار خانم منفرد سپاسگزاری کنم از همکاریاشون. عرض کنم از آقای فرشید بخشی، از اکبرداری و میخک نقره‌ای، ایشان بسیار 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 خوب. یه وقتی شما تشمید توی یک رستوران غذا بخورید، یادم عبوس میاد و میذاره و میره، شما ناراحت میشه. یعنی یکی میاد با روابط، این با اون روابط انسانیش که مهم هست، غذا رو به شما محبوب کرد. حالا آقای فرشید بخشی اولا نظر کار چون در به اصطلاح از اون پروفشنال هست و ضمناً دانش و رفتار شد. به بنده میخواستم یه چیزی خدمتون عرض کنم همیانانم. علت این که اولا این رو من به صورت ساده تر دو سال پیش از همین تلویزیون آریا به عنوان آیین ایران که امروز بحث در پروتستان ها بخشیشو اینجا ارائه کردم. دلیل این که برگشتم به این موضوع، ببینید قربون، اگر خدای نکرده یک بیمار سرطانی اونجا جلوی یک عده‌ای سرطانتان تمام وجودشو گرفته، حالا پزشکان هم آمدن، حالا پزشکان میان مینشینن صحبت میکنن که سرطان آیا چه امتیازاتی داره، تاریخش چیه، ولی بحثی از معالجش نمیکنن. ما نیازی به مناظره که اسلام خوبه یا بده نداره. یک سرطان بایستی راه ریشه شکن کردنش از بین ببریم. عرض کنم که نادان هم نیستم، میدانم که کار ساده و راحتی نیست، اما یک اصطلاح مبارزه دامنداری آغاز شده است در داخل ایران هم همینطور. این است که در هر حال خدا کند که آنهایی که به اصطلاح مناظره میکنند در هر حال موفق باشند. بر روی در تقریب برگردم، این اضافی بود. مسئله انتخاب این موضوع برای این است که ما بدانیم اینطور نیست که فقط دموکراسی غربی آمده است و میتوانست ما رو نجات بده. نه، ما در گذشتمون بزرگانی داشتیم که اتفاقا در برقراری و ایجاد دموکراسی در همین کشورهای غربی آرایشون تأثیر داشته. ببینید ما نبایستی، اکال ما این است که هرچی که مال فرنگیات خارجیاتون خوب، ولی بر نمیگردیم. یه دفعه دیدم یک آقای 5-6 سال پیش راجع به هگل صحبت میکرد که هگل گفته است که بایستی به اصطلاح تحقیق که میکنیم بازش هم تحقیق کنیم. هگل خودش یه جایی گفته که این از مولانا گرفته، ولی ما از مولانا صحبت میکنیم، از هگل صحبت میکنیم. بر روی این است که بنده میخوام با هم تعدادی از بزرگانمون، یعنی بزرگان وقتی میگم اندیشمندان، استادان، بریم بشیم یه کاری بکنیم. تا حالا کار الان عرض میکنم، اولا خدمات و آموزش صوفی ها، اون تعالیمی که اونا دادن تأثیر گذاشته است در جهان. عرض کنم به حضور، یکی مقابله با تعصب مذهبی است. یه چیزی نیکلسون گفته بسیار جالبه، گفته است که هر کسی که یا هر مسلمانی که با سایر ادیان بتواند و مذاهب بتواند به راحتی زندگی کند اون صوفی است. بسیار ظریف گفته است. خودم که و بعد احترام به انسانیت، یعنی هیچ کس رو به خاطر دین و رنگ و نمیدونم اینطور چیزاش صوفی ها کنار نمیزدن. بعد این من بچه بودیم، از کنطور با اون بچه های رستم خان ارباب رستم بازی کرده بودم، آخوند اومد میگفتش که ابوالقاسم خان نجس شد. این در هر حال نجس ها، من بچه یه گل نازنین نجس میدونست. بر تقدیر بایستی طوری باشه که، یعنی صوفی ها میگن
هر مذهبی داره، هر رفتاری داره، هر خلق و خوی بد و خوبی داره، میگروساره، نمیدونم حالا این از خودم میگم سر چه وای میسه، نمیدونم به دخترها متلک میگه. اینها هیچ مانعی نیست که ما باش بیاموزیم. من اون را آدمی دانم که دارد سیرت نیکو، من اون را آدمی دانم که دارد سیرت نیکو، مرا چه مصلحت با آن که این گبر است یا ترسا. مرا چه مصلحت، به من چه مربوطه؟ عرض کنم به حضورتون که یه بحثی هست در متافیزیک به نام، یا فلسفه عمومی به نام جهت کافی. یعنی هر چیزی در دنیا اینکه به وجود اومد یه دلیلی داره، از اون مهر زهراگین و تا چیزهای خوب. و صوفی ها بودند که باید توجه بفرم اونی هم که به اصطلاح اندیشه شی بد داره اونم خوبه، اونی هم که عرض کنم به حضورتون که اندیشه خوب داره اونم خوب. غذاهای خوشمزم خوبن، غذاهای بدمزم خوبن. اینه که هگل از مولانا گرفته، رنج و غم را حق پی آن آفرید تا بدین زد خوشدلی آید پدید. عرض کنم به حضورتون که دیگه هم گفته است که جهان چون زلف و خال و چشم ابروز، که هر چیزی به جای خیش نیکوست. و صوفی ها تلاش کردن به مردم بگن که آقا این آدم بدیست، میگذار، شما چه مربوطه؟ شما باش معاشرت بکنید. اگه از میگذاری و سیگار کشیدنش خودتون نمیاد، شما نکنید. یکی از تعالیمی که صوفی ها دادن در عمل نشان دادن وارستگی است. یعنی از عرق جبین و بالوی خودت نان بخور. این وقتی که عمل کرده، اگرم حرفش نزده، بالاخره تأثیر شده در جهان گذاشته است. سعدی فرمودد بسیار زیباست: گر آزاده ای بر زمین خسب و بس، رو زمین بخواب. گر آزاده ای بر زمین خسب و بس، مشو بحر قالی زمین بوس کس. بسیار جالبه: مشو بحر قالی زمین بوس کس. عرض کنم که تعالیم دیگرشون صفاوی بیریایی، و عرض کنم که گریز از ظاهر پرستی. عرض کنم که ننگ نداشتن، این خیلی مهمه، هم میانانم ننگ نداشتن از معاشرت با بدنامان. اگه کسی بدنامه، باش معاشرت بکنه. البته من فکر میکنم، جایی خوندم که پشت سر این یک فلسفه است، وقتی معاشرت کردی امکان دارد که اون رو ببری به طرف خوشنامی، وگرنه تا آخر عمر اون بدنام شما من گوشه ها نشستید خوشنام. عرض کنم که بسیار کمک کردن، تأکید کردن که بایستی عرض کنم توانگران و موسمندان کمک کنن. بسیار زیاد است اینها، ولی چیزی نیست که بشود در دو ساعت برنامه کن. حالا برگردیم به سه هدف اصلی پیران ما، صوفی های ما از زندگی. یکی رسیدن به خداوند که عرفان است. عرفان یعنی این که انسان با خالق یکی بشود، که این رو بنده یه روزی، یعنی در واقع عشق و عاشق و معشوق یکی میشود. عرض کنم به حضورتون که چیزی عطار داره که یادم رفت. بعد عرض کنم به حضورتون که دوم کاری که بخواد به سراحت داشتندن و تا حدی بهش رسیدن، ساختن یک آیین موافق شأن و سرشت انسان، که این آیین رو اومدن مثلا ادیان و مذاهب مختلف رو
جنبه های خوبشو بیرون آوردند و جدا کردند و یک آیین جهانی و انسانی به جهان، به مردم جهان ارائه کرد. هدف سومشون بودی که اینو میگن کرامات، که اونهایی رو که خوی بد دارن هدایت بکنن به اینکه خوی بد رو کنار بگذارن و بروند و خوشخو بشوند. اصلا این اون چرا که صوفیه انجام دادن و این آیینی که به جان ارائه فرمودند، من این رو به عرض کنم که تعریف کشیدم و در هر حال یه چیزایی هم بهش اضافه کردم البته، و اسمش گذاشتم آیین ایران. آیین ایران عبارت از یک مذهب یا تعریف یا مذهب تعریفی، آیین ایران عبارت است از یک مذهب تعریفی یا فلسفه ایرانی که پیران ما برای مقابله با سختگیری های ادیان و مرام ها از ترکیب جنبه های مختلف و انسانی آیین میترا، آیین های میترا، زرتشت، مانی، مزدک، بودا، مسیح و آیین های خسروانی در ایران باستان که بسیار روی این بعد یادم رفت روی بسیار تاکید کرده است. آیین های خسروانی و سایر ادیان و آراء فلسفی افلاطون، نو افلاطون یارم من بهش اضافه کردم، به نحوی که موافق ملایم و موافق سرنوشت انسان باشد، این رو ساختند و به جوانیان عرضه کردند. بنابراین آیین ایران یک فلسفه متعالی انسان. ببینید قربون، وقتی یه تعریف بشی تعریف میشه، برای اینکه این تعریف رو باز کنین یه بعضی وقتا باید کتاب بنویسید. عرض کنم که من این تیکه رو بسیار دوست دارم، اینا نظر خودم. نتایج دست آمده از تعریف، از این تعریف، که البته آیین ایران هر چه خوبان همه دارن تنها داره. عرض کنم مسیح، میترا، نمیدونم و و و که اونا رو که خواندم خدمت. یکی از ویژگی های اونا، خیلی از پیغمبران اینجا حضور دارن، اون تیکه ای از کارشون که به درد بشریت میخوره. ببینید قربون، آیین ایران در اسارت هیچ دین و مذهبی نیست، چیزی برای خودش مستقل. آیین ایران، این مهمترین بخش آیین ایران است. آیین ایران پیغمبر حضرت آقا عرض کنم و کتاب آسمانی ندارد. آیین ایران پیغمبر حضرت آقا و کتاب آسمانی ندارد. ببینید چه کار میکنن پیغمبران و کتابهای اون، از طریق کتابهای ارز کنم که به قول خودشون آسمانیشون که مال پشت بوم هم نیست، اونها چه کار میکنن ما رو در یک نقطه؟ اسلام در 1400 سال، نمیدونم مسیحیت در ارز کنم که 2000 تا امروز شده است ارز کنم که 10 سال، در همونجا نگه میدارن. یه چیزی خانم اونا باهایی گفتش که خیلی گفت و رد شد، که بر گذشتتون رها کنیم. خیر قربون، زمان حال گذشته را در بر دارد و در آینده چنگ انداخته است. بنابراین تا روزی که ما پیغمبر و حضرت آقا و کتاب آسمانی داشته باشیم، ما گرفتاریم. ببینین نتایج داشت، ببینین داشتن پیغمبر خرافات، زردوش اصولا اولین فیلسوفی است که اصولا خرد رو بیان کرده، نشان داده، هیچ وقت خرافات نیورده. ولی وقتی زردوش و آراشون فلسفه نازنینشون
دین کردیم دچار این گرفتاری های خرافی هم میشویم. ببینید قربون، بعد رهبران دینی از طرف پیغمبر، از طرف خدا، بر طبق آیه چند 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 آدم میکشند. جنایات کلیسا در قرون وسطا به نام مسیح. کجا مسیح گفت آدم بکشه؟ عرض کنم که یا ظلم آخوندهای زردشتی در دوره ساسانیان که ما رو به این روز کشاندند، ریشه دارد در اونجا قربون. عرض کنم که جنایات جمهوری اسلامی، فرزندان خلف محمد، خونه بودون براکم که اون چی که بنده پیشنهاد میکنم، اولا چیزایی دارم در مورد آیین ایران که چی باید باشد عرض میکنم. اون چی که ما باید بکنم، من یک آقای ربای، من نمیدونم خواهم چیه ربا چیه، به هر تقدیر ایشان در یکی از تلویزیونی هست در شرق آمریکا هفته یه برنامه داشتن، برای من بسیار جالب بود. جان این بود که یهودی ها آمدن برای اون روابط و نظام اجتماعی، کارگر، کارفرما، زندگی، زن، شوهر، خرید، فروش، برای هر کدام اینها یک، نمیخوام بگم مقرراتون اجباری نیست، یک راهنمایی های گذاشته. مشکل ما این است که ما روابط اجتماعیمون، زندگیمون، ببخشید هزار بار عذر میخوام، از توالت تا اتاق خواب، از آشپزخانه تا نمیدونم نشیمن، از مدرسه، دانشگاه و و و و و آلوده است به نوعی با اون تعالیم جابرانه یه اسلام. بنابراین ما کاری که باید بکنیم، ببینید قربون، ما آیین ایران رو می نویسیم. در این آیین ایران چی می نویسیم؟ میگیم آقا این آیین دو عین بزرگانمون، عین صوفیه رفتار میکنیم. این آیین ایران یک سکه است که یک روش رابطه ای انسان با خداوند، به هیچ کس ارتباطی نداره. و اگرم کسی آمد گفتش که بله حالا من با خدا ارتباط دارم و عرض کنم که حالا یه پولی بده من با خدا صحبت میکنم و بعد از بررسی میکنم که خدا چه کارهایی میکنه تو خونش، من میام به شما میگم، اینها دروغ بود. حضور خداوند و وصال به منزله رفتن به سینما نیست که برگردیم بگیم اونجا چه خبر. قطره ایست از دریا میره به دریا بر میکرد. ببینید این حضرت آقاهایی که در این چیزای درویشی می نشینن، در باهایت هم همینطور، و میگن ما برای شما با خدا صحبت میکنیم، اینها مانع میشوند از اینکه شما بنشینید، تلاش بکنید، به فضیلت برسید. عرض کنم به حضورتون که بعد برسید به خدا. به خدا رسیدن به این سادگی ها نیست، ولی در این سیر و سلوک شما به خدا نزدیک میشید. این است که این به خود شخص بستگی دارد. همه انسان ها می توانند با خدا رابطه برقرار کنند، به همین راحت گفتنش، در عملش باید به اصطلاح به فضیلت رسید. یه روزی زنده ماندم فضیلت رو هم تعریف کنم. و هر کس هم رفت نشست مرتبا تلاش کرد که به خدا نزدیک بشه، فکر کنه فردا بود اگر نرسید به خدا باید خودکشی کنه. نه، همین که سعادت داشتی نزدیکتر شدی. عرض کنم که به نظرم این مار عطاره که می‌فرماید کاری است سخت و مشکل که در طریقت از هر هزار سالی
یک مرد را بیند، برای آنکه به وصال برسد و با او یکی بشود، هر هزار سال یک نفر. من حضورم بارک کن که خب این روی سکه رابطه با خدا، روی دوم سکه قربون مربوط به زندگی ما در عالم فیزیک، در عالم ما بایستی تلاش بکنیم که افراد جامعه کاری که پدرانمون کردن برسانیم به فضیلت و آزادی. اینا رو صوفی ها کردن ها، به فکر مردم باشند. صوفی ها گفتند که به همه کمک بکنی. به نظرم شیخ خرقانی که بالای خونش نوشته بود هر کس این کوت نمیکنم خانه وارد شود نانش بدهید و از ایمانش مپرسید. ببینید چه کسار. از کنم بزرگتون که در مورد کمک به مردم هیچ ملاحظه‌ای در بین نباید باشد. از کنم بزرگتون که اما محتوا و اینا رو بنده میگم که بایستی عرض کنم اینجا یادداشت کرده بودم. ببینید قربون، ما نیاز داریم برای که آیین ایران نوشته بشود، کتاب بشود، به همه زبانها ترجمه بشه، دعوان با کسی نداریم. کتاب آیین ایران میذاریم اینجا، اینجا هم قرآن، اونجا هم بایبل، اونجا هم تورات، دعوان نداریم. این مردم هستن که انتخاب میکنن برای انجام این که نوشتن این کتاب. احتیاج داریم به اینکه آدمایی که میخوان باغاز کنن همه خردگرا باشن بدون استثنا. این خردگرایان در کدام گروه ها؟ از استادان جامعه شناسی، شاید کسای دیگه هم باشن، اینا رو من میدونم. جامعه شناسی، مردم شناسی، ایران شناسی، روان شناسی اجتماعی، تاریخ، فرهنگ. و ضمناً یادمون نره با بهره‌گیری از اندیشه‌های نوع جوانان داخل ایران به جایی رسیدن اونها که ما نرسیدیم. این است که این کتاب رو باید داشت. اما در اون قسمت دیگرش اساس عرض کنم به حضورتون که اون مقدمه آیین ایران بعد از موضوع خدا تأکید بر تمامیت ارضی، وحدت ملی، حفظ و توسعه فرهنگ، ناسیونالیسم ایرانی، زبان فارسی به عنوان زبان واحد ملی. در همین فرمایشات و کوروش، بله کوروش فرموده است و هر کس به تکلم قبیله خود سخن بگوید. ببینید قربون، ما دو تا زبان داریم، یه زبان داریم، یه تعدادی لهجه. زبان واحد ملی، زبان فارسی، وسیله ارتباط و وحدت ملی ماست. اما اقوام به زبان اون لهجه های خودشون صحبت میکنن، رابطه برقرار میکنن، ولی همه باید این زبان واحد ملی رو، هزار بار تاکید میکنم، زبان واحد ملی که وسیله حفظ وحدت ملی ما، زبان واحد ملی، وحدت ملی. از کنم به حضورتون که پرچم سرنگ شیر و خورشید ایران، حالا چه شیر نشان باشد چه نمیدونم اصاب و استیکنان، اون شیر و خورشیدش سر جاش. عرض کنم به حضورتون که وظیفه این که هر کس
موظف است که از وطنش دفاع بکنه. همه اون چیزی که رضا شاه بنیانگذاری فرمود در ایران، اول میگفتن اجباری بعد عوضش کردن اون نظام وظیفه، دو سال بره اون دفاع از وطن. همه کاری که در امریکا کردن به خودشون مربوطه، بنده به نظر من عادلانه نیست. برای که همه بایستی برن در سربازی، و نه یه تعدادی که آره بکتریم از این حرف ها در سر برای خودم زیاد درست کردم از کنم. بله، حکومت قانون و تساوی آحاد ملت، مساوی بودنشون در مقابل قانون، هیچ نمیدونم جنس و قوم و نمیدونم رنگ و نمیدونم زن و مرد و اینها هیچ نوع تأثیری به هیچ عنوان نباید داشته باشد در عرض کنم که اعمال قانون، همه مساوی باشد. این از بزرگ دار نگم هرش بزرگ حالا در هر حال، چون به زن در تاریخ بسیار ظلم شده است، تفاوت زن و مرد در آیین ایران منحصر به تفاوتی است که خداوند در فیزیک آنها قرار داده است. هیچ تفاوتی بین زن و مرد نیست غیر از مسئله فیزیکی. بنابراین زن میتواند شاه بشود، زن میتواند بر مقامی برسد، محقق بشود. امروز در امریکا داره میبینیم که اون اصلا محققین زن دارن چطور جلو میفته. بنده معتقد به یک نوع اصلا اعمال سوسیالیسم هستن، نمون که در اون کتاب ها اینا نمیشه، یک نوعی مشارکت عمومی در درآمدها، اگر توزیع درآمد طوری بکنند که در هر حال ما نمیتونیم بگیم که جامعه بدون کلاسون مسخره است، یعنی این رابطه این فاصله رو کم بکنه. البته یه چیزی که من در ایران بسیار بسیار به اصطلاح دیدم و اسمشو گذاشتم سوسیالیسم افقی، این کمک مردم به همه با دولت ربطی نداره. بعد ممنوعیت اوقاف و حرف کردن چیز خاص برای شخص خاص، منحصرا وقف باید برای کمک به مردم، بچه هم باید لیست درست کنیم، فهرست برای آموزش پرورش، برای بهداشت، برای نمیدونم تفریح کودکان و و و. یه چیزی حافظ گفته از خیلی زیباست: فقیه مدرسه دی مست بود و فتوا داد، فقیه مدرسه دی مست بود و فتوا داد، که می حرام، که می حرام ولی بهز مال و اوقاف است. اوقاف عبارت از پولی است که مردم فقیر بدبخت بیچاره عرض کنم میگم این وقف امام رضا، اون وقف این، یا میندازن تو اون کثافت خونه های به نام زری. این به اصطلاح بایستی تکلیف روشن بشه. حالا اموالی که الان وقف هستن اینها بایستی مصادره بشن و درآمدهاشون خوب توجه بفرمایید اختصاص پیدا بکنند به تأمین زندگی بازماندگان عرض کنم که جنگ، عرض کنم که اون چیزهای زندانهای سیاسی و هر جرم و جنایتی که برای مدت 20 سال
برای اینکه اونها همه چیز رو از دست دادن، این طوری که بشود از اونها برای حال به نحوی دلجویی کرد. تمام اموال امامزاده بلا استثناء باید مصادره کنن و به نفع انجام تحقیقات و علوم نوین و خانه فرهنگی، چه فرهنگ مادی چه فرهنگ معنوی. در فرهنگ معنوی این بچه ایره که فرستادنش نمیدونم تو فلان مدرسه اینم که علوم دینی نیاد بگیره، این آلودگی داره اینجا، این میشود معنویش توی کتاب ها اون جنبه معنوی داره. و حتی دینی دیگه از بچه ها از ایران سه سال پیش بعد تلفن کرد گفت بله استاد دستمون گرفتیم که نمیدونم این امامزاده ها رو از زیر بمب بذاریم و نه فلان. بهش گفتم نه سر، همون چیزی گفتم از خودم کوت بکنم، گفتم تمام این امامزاده ها و اماما و اونا اسمون امامزاده هست هر که هستن، اینها رو بسته‌بندی میکنیم با رعایت اصول اسلام و با متانت ایران میفرستیم به مملکت خود. اونها جایی که به نام زری و قب بارگاه اینها هم بماند برای موزه و روی زری ها این چیزای آهن ها که مراد میدن از طریق یک تیکه نخ به فرزندان ایران پلاک های بزرگ بگذاریم، بگیم پدر و مادران اینقدر گمراه و ابله بودن که آرزوهاشون رو از این تیکه آهن میخواست. عرض کنم به حضورتون که تمام این مسخره بازی های سهم امام و پول امامزاده و نمیدونم فلان اینا همه بایستی عرض کنم متوقف بشود. من بعضی وقتا میشنوم در که اخیرا زیاد شده در عراق تعدادی از اتوبوس زوارها عرض کنم چپه شد و عرض کنم تعدادشون رو نمیدونم مقتدا صدر کش، من بسیار خوشحال. اینقدر احمقه که آرامگاه کوروش اونجاست، آرامگاه حافظ اونجاست و و و و می رود اونجا که یک عرض کنم الدنگی سر جریان یک زن و دختری بود داعش دعوا شده تو اونجا. در مورد آیین ایران با سایر ادیان همینانه، ما مطلقا نمیخوایم جنگ مذهبی را بندازیم. هر کس حتی در ایران هر دینی که میخواهد داشته باشه در آیینی به خودش مربوط، ما راه خودمون میریم. در ایران یک اتفاقی افتاده، اون چی که اتفاقی در ایران افتاده در داخلش یه مجموعه است. این بچه هایی که صبح مادرش میگه مادر ببخشید اگر بر نگشتم کتم بده به فلانی، یه چیز دیگه هم اتفاق افتاده، فقط شجاعت نیست. تمام این کثافت های مربوط به دین و آیین و نمیدونم فرقه و همه اینا ریخته شده. شما در ایران دیگه نمیتونید کسی رو بیا باهایی بشو بیا اون بشو بیا. نخیر، بچه های ایران بنده اینا رو با اطلاع عرض کنم خوشحال بکنم خودم، دو چیز درشون مونده، ناسیونالیسم ایرانی و زرتشت، که این دوتا رو با فردوسی به هم بند کرد. عرض کنم به حضورتون که بنابراین ما هیچ معبدی رو خراب نمی کنیم، تمام مساجد بلا استثناء با یک تغییراتی می شوند، کودکستان، مدرسه یا چیزای دیگه، چیزایی که ما نمیتونیم چی در جامعه لازم
ما دیگه در ایران مسجد نخواهیم مطلقا. ببینید من به این راحتی و این با قدرت که اینو میگم، نه اون که من دستور میدم، نه، جامعه داره به اون طرف میگه. فکر نکن میگه برمونم بول نشسته پوش دوربین بره دستور میده. ابدا، من دارم اون الهامات اون جامعه رو میگیرم و برزتون میرسونم. از کنم به حضورتون که یک چیز میماند اینجا، اون مانده، اون موجود کثیف متعفن به نام خمینی. خمینی دو تا رفیق دارد، یکی قذافی است و دیگری بشار اسد. اونها را هم باز هم با اینکه احترامی ندارد، این حرام داد آدم یا یعنی نفش قبر حرام. اون وقت ببینید چقدر قبرها رو چیز کردن در اونجا، به اصطلاح نفش کردن به قول خودشون. عرض کنم بزرگتون که باز هم با احترام رعایت اصول اسلامی و متانت ایرانی میفرستیم پهلوی دوستانش. من ببین دیدین که در این مجالس روزخونی وقتی که داره آقای چیزی میگه که اصلا ربطی نداری، یه دفعه گریزی میزنه به واقعی کربلا، منم حالا میخوام در هر حال شما رو ببرم به کربلا. از کنم به حضورتون که حاج شیخ عباس قومی در کتاب سفینت البهار و المدینت الاحکام و الاثار صفحه 164 اون بند سومش مثلا تیترش ساب تایترش هست حسین ابن علی، حالا گفته است که حسین ابن علی غلط زیادی کرده، این غلط زیادی رو من میگم و حالا کوت میکنم که چه کثافتی خورده. ما از تبار قریش هستیم و هواخواهان ما عرب و دشمنان ما ایرانی هستند. اینو درست گفت، ما بسیار هم دشمنیم. روشن است که هر عربی از هر ایرانی بهتر و بالاتر و هر ایرانی از دشمنان ما هم بدتر است. ایرانی ها را باید دستگیر کرد و به مدینه آورد، زنانشان را به فروش رساند و مردانشان را به بردگی و غلامی اعراب گماشت. من با سران رژیم اسلامی، با این امامه دارای جور و واجور و بی امامه، یعنی شیادای بی امامه شب روز عید نوروز تظاهر کرد، ولی ملیت پشتن بردن. آخرش گفت زنده باد ایران، زنده باد اسلام. مردک اینا چه ربطی به هم ندارن. بس کنم حضورتون که من حرف دارم با اینا، از اون سیده که یک دست رهبر تا اون شل زرد پس همه اون مکه برو. اون سوال من اینه، این رو خوندین یا نه؟ اگر این رو نخونده اید بروید بخواد. مشکل ما در این است، داشتیم چیز میچرخوندم دیدم یه حالا ولایت و این و اون و سلام و اینا دمی چیزی تازه، یک تلویزیون برای اهل بیت. این ایرانیان ثروتمند مدعی در حال دارم دنبال یک کلمه میگردم، از خودشون خجالت نمیکشن که این همه تلویزیون برای
منحرف کردن افکار بچه های ایرانی و مردم جان تأسیس شده و شما ما تلویزیون بندازی نمیخوام بسیار، ولی یک تلویزیونی لازم داریم که بیاد بنشینه مقابله بکنه. امروز ببخشیدم چند روز پیش چیزی بود در مردان بزرگ ایران در بی بی سی، ما خیلی بی توجهیم. بزرگان ایران، کوروش، کوروش البته متلمن بزرگ، یه سیاستی هم دنبالش هست، بعد کی سه تا از شعرا و مصدق نخش آی آرشا. من نمیدونم پوفیودی که اونجا نشسته اقدامات داریوش بزرگ نخونده. آرا همین الان اونهایی که پول دارید، ما رفتنی از دهریم، تو نیز نمیمانید. ما نیاز داریم به یک تلویزیونی که ادبیات فارسی، تاریخ ایران و همینطوری 24 ساعته حقایق رو، اشتباهات و خوبی ها و بدی ها رو، شما ملاحظه فرمایید یک دونه از این که رو این تلویزیون های اصلا وابسته به جمهوری اسلامی هستن یک بار نامی از فردوسی نبود. حالا هم که از نوروز نام میبره، نوروز ما ظهور امام زمان است. خب مرد که امام زمان که ایرانی نیست، وردار نوروز تو ببر پدوی ارباب. ببینید قربون ثروتمندان، اولا تعدادی از شما رو من میشناسم که ثروتتون از ایران آوردید و این ثروت هام هم از عرق زمین به دست نیامد. میشناسمتون، اونو میشناسم. به فرضی از عرق زمین به دست بیاد، چند سال عمر میکنه، بشین تو خونت آقا، دیوارای خونه و لوس رو نمیدونم مبل و اینا همه رو بشین نگاه کن، بعد ماشینات یادت بیار و یه دفعه یادت بیار که در لحظه‌ای که میری هیچ کدام از اینها رو با خودت نمیبری. اتفاقا این یکی از فرمایشات صوفی هاست، هیچ وقت طلا و جواهر رو اینا رو چیز نکردن، گفتن چیزی با خودمون نمیبریم. بیایید بیدار بشید، بیایید کمک بکنیم. ما در مقابل این چند عرض کنم تلویزیون قدرتمند اسلامی بیستیم، یک کاری بکنید. ناگهان بانگی براید خاک مرد. درسته که همه فکر کنن مرگ مال همسایه است فقط، نه، مال شما هم هست. بنده فهرستی دارم از ثروتمندان، چه ثروت هایی. خب چه کار بکنیم؟ یک آقایی به نام نمازی، نه اینکه پول برده بود نمیدونم اختلاط کرده اینا رو من نمیدونم، یکی دیگه که قوم خشونه، حاجی نمازی، 500 میلیون نمیدونم چقدر داده است به دانشگاه هاروارد که بچه های ایرانی اونجا درست بود. همیهنانم با اون پول می شود یک دانشگاه هاروارد ساخت. ما در 30 سال پیش اینجا نمی تونستیم کار بکنیم، چون دانشگاه ساختمان فلان این باشه، یه طرف استادش یه طرف. ما امروز به اندازه کافی استاد ایرانی داریم. چرا آقای نمازی اون پول رو نیاوردی بگذاری وسط و استادان ایرانی دانشگاه دکتر کنند
که هرچی ایرانی از هر جهت بیارنشون اینجا که هنوز توی کمپ زندگی نکن. آقای جورج دکمچیان عجب مرد بزرگ، ایشانی که گاورنور ارمنی بودن و اینقدرم شون مقامش بالا بود که حتی برای معاون ریاست جمهوری هم نپذیرفت که به اصطلاح معاون رئیس جمهور. وقتی که این بحران ها پیش اومد، ایشان دانشگاه ایروان رو در شهر ایروان که بین کلرمانت و شمال پومونا اونجا هست یه نحوه عمل کرد که این بچه های ارمنی همه اونجا پذیرفته شد. یهودی ها که هر کسی بیاد بیرون در هر حال وسیله شو دارن، باهایی ها همینطور، فقط این بچه مسلمان های بدبختن، چون مسلمانان گناهکارن دیگه. این است که این آقای نمازی و یا آقای دیگه در همین ایروان پول کلانی داده از یوسی ایروان که اسم آقا رو یه جایی بچسبن. برون این اسما به درد نمیخوره، اون اسم فردوسی است که میمونه. حالا فردا اسم شما رو میزنن روی دیواری، بله تالار و فلانی، بعد 10 سال هم برش میدارن، اصلا فراموش میشه. بنده نمیخوام مسئله رو شخصی بکنم، بنده از مردم خواستم بیایید کمک بکنید که ما زبان ادبیات فارسی رو از روی دور به این مردم آموزش بدیم. من خواهش می‌کنم هم میانانم حتما www. من الان یه کاری نیستم اما تبلیغ بشم www.americanglobalu.ed. بعد اونجا همه رشته ها انگلیسی خیلی هست، یک دونش البته باید بسیار درست بشه، ایران شناسی و ادب فارسی به زبان فارسی. من برای این بسیار آرزو داشتم ولی خب در هر حال نشد. من میروم از این دنیا، شما هم میروید و عرض کنم به حضورتون که پولها رو هم در هر حال یه کارش میکنه، 60-70% چقدرش هم انکلسون میبرد و همیانانم ناظرینانم، بنده عرض کردم که انتخاب موضوع امروز برای چی بود. بنده یک برنامه دیگر خواهم داشت در تلویزیون آریا هفته آینده، اصلا از تند و تیزی های سیاست و بدخلقی های من که می دانم که بدخلقم اینا خبری، با سخن عشق آغاز می شود و با سخن عشق پایان می یابد. این رو یک بار روی تلویزیون عرض کردم، چند تا خانم ها و آیان که برنامه های من دیده بودند یا سخنرانی همو در این برنامه دیده بودند فرمودند که من این برنامه رو عرض کنم، ارائه کنم که این کار رو خواهم کرد. اخیراً یه مقدار زیادی این رو میگم و خداحافظی میکنم، توته و فلان و این برنامه، من بسیار آدم رو راست تندم نبودم. ظلم هایی که شد به این مردم بندرتون هیچ به اصطلاح توته بود، شب از تو خونه ها به من خبر میدن بله نفران شب حالا چه کار بکنیم طوری میشه نابودش کنیم اینا. من در خدا نابود کرده بچه چی رو میخوایی نابود کنیم؟ یک خانومی تلفن فرمودن که اینقدر به این چی اسمش نوریزاده چیز نکنین، تو رو خدا انتقاد کنین، حرف زش نزنین. خانم اگر کسی سر بچه‌ت بریده بود میری انتقاد می‌کنی؟ خیلی بد بریدی. برای اینکه اون بدونی دنیا چه خبره یه کانفرنس کال بذار بانوی نازنین همسر سپهبد رحیمی رو بیار روی اون خط، این حرامزاده رونیزاده رو بگو بیاد ببینیم بعد دنیا چه خبره. به جای اینکه به من بگی انتقاد کن، تلفن کن به این حرامزاده
هست تو دیگه همه جا رو اینترنت هست تو یوتیوب ها. وقتی که داشتن اون جنرال های نازنین رو عرض کنم که چیز میکردن، محاکمه میکردن اون یزدیه، این خبردار ایستاد و تا روزی تا وقتی هم که درس رعیم رو اون دلاور مرد اینا رو اینو قطع کردن، این اونجا بوده و بعد اینا فیلم قربون، من نمیگم، گفته اینا نماز ندارن، اینا نجسن. حالم چجوری رو انتقاد کنم؟ برو ببین اون عکس رو، برو ببین اون عکس رو. ازم به حضور مبارکتون که همینانم بنده نمیدونم چرا میخوام در این دقیقهی که دارم جدا میشم به هفته آینده، نه دو هفته بعد، همون هفته آینده که فرشید خان این راه طولانی رو، فرشید خان بخشی درست کنم که داشت میارن اینجا، سپاسگزارم. در هر حال برنامه بسیار متفاوت، نمیگم برنامه من اجلا خوب نمیشه، ولی متفاوتی خواهد بود. من نمیدونم چرا یک سه بیت شعر 52 سال پیش سروده شده است میخوانم و با شما بدرود میگویم. دلیل داره اینه میخونم ولی برایش حرف نمیخوام بزنم. زبرق تیر مژگانت دل دیوانه میلرزد، زبرق تیر مژگانت دل دیوانه میلرزد. ببین دیوانه را که از دیدن دیوانه میلرزد. از آن شب آمدی بر بام من ای ماه تابانم، هنوزم سردر و دیوار و بام خانه میلرزد. امید من نگشتم آشنا جز با غم یاران، ز خود بیگانه را بین که از خود و بیگانه میلرزد. خود اولیش خوده و خود دومیش خودیاست. امید من نگشتم آشنا جز با غم یاران، ز خود خود بیگانه را بین که از خود و بیگانه میلرزد. سال خوبی داشته باشید، خداوند یار و نگهدارتان، امیدی دارم.